روزی شاه عباس به شیخ بهایی گفت دلم میخواهد تو را قاضی القضات کشور نمایم تا همانطور که معارف را نظم دادی دادگستری را هم سر و سامان بدهی، بلکه حق مردم رعایت شود. شیخ بهایی گفت قربان، من 1 هفته مهلت میخواهم تا پس از گذشت آن و اتفاقاتی که پیش خواهد آمد، چنانچه باز هم اراده ملوکانه بر این نظر باقی بود دست به کار شوم و الا به همان کار فرهنگ بپردازم. شاه عباس قبول کرد و فردا شیخ سوار بر الاغش شده و به مصلایی خارج از شهر رفت و افسار الاغش را به تنه درختی بست و وضو گرفت و عصای خود را کناری گذاشت و برای نماز ایستاد. در این حال رهگذری که از آنجا می‌گذشت شیخ را شناخت. پیش آمد و سلام کرد. شیخ قبل از نماز خواندن جواب سلام را داد و گفت ای بنده خدا، من می‌دانم که ساعت مرگ من فرا رسیده و در حال نماز زمین مرا می‌بلعد. تو اینجا بنشین و پس از مرگ من الاغ و عصای مرا بردار و برو به شهر. به منزل من خبر بده و بگو شیخ به زمین فرو رفت. ولیکن چون قدرت و جرأت دیدن عزراییل را نداری، چشمانت را بر هم بگذار و پس از خواندن 70 مرتبه قل هو الله احد مجددا چشمهایت را باز کن و آن وقت الاغ و عصای مرا بردار و برو. مرد با شنیدن این حرف از شیخ بهایی با ترس و لرز به روی زمین نشست و چشمان خود را بر هم نهاد و شیخ هم عمامه خود را در محل نماز به جای گذاشته فوراً به پشت دیواری رفت و از آنجا به کوچه‌ای گریخت و مخفیانه خود را به خانه خیش رسانیده و به افراد خانواده خود گفت امروز هر کس سراغ مرا گرفت بگویید به مصلی رفته و برنگشته. فردا صبح زود هم من مخفیانه میروم پیش شاه و قصدی دارم که بعداً معلوم می شود. شیخ بهایی فردا صبح قبل از طلوع آفتاب به دربار رفت و چون از نزدیکان شاه بود هنگام بیدار شدن شاه اجازه حضور خواست و چون به خدمت پادشاه رسید عرض کرد اعلی حضرت، میخواهم کوتاهی عقل بعضی از مردم و شهادت آنها را فقط به سبب دیدن یک موضوع به شاه نشان دهم و ببینید مردم چگونه عقل خود را از دست میدهند و مطلب را به خودشان اشتباه میفهمانند. شاه عباس با تعجب پرسید ماجرا چیست؟ شیخ بهایی گفت من دیروز به رهگذری گفتم که چشمت را هم بگذار که زمین مرا خواهد بلعید و چون چشم بر هم نهاد من خود را مخفی ساخته و به خانه رفتم و از آن ساعت تا به حال غیر از افراد خانواده ام کسی مرا ندیده و فقط عمامه خود را با عصا و الاغ در محل مصلی گذاشتم. ولی از دیروز بعد از ظهر تا به حال در شهر شایع شده که من به زمین فرو رفتم و اینقدر این حرف تکرار شده که هر کس میگوید من خودم دیدم که شیخ بهایی به زمین فرو رفت. حالا اجازه فرمایید شهود حاضر شوند. به دستور شاه مردم در میدان شاه و مسجد شاه و عمارت‌های عالی قاپو و تالار طویله و عمارت مطبخ و عمارت گنبد و غیره جمع شدند. جمعیت به قدری بود که راه عبور بسته شد. لذا از طرف رئیس تشریفات امر شد که از هر محلی 1 نفر شخص متدین و فاضل و محسن و عادل
برای شهادت تعیین کنند تا به نمایندگی مردم آن محل به حضور شاه بیاید و درباره فقدان شیخ بهایی شهادت بدهند. بدین ترتیب 17 نفر شخص معتمد و واجد شرایط از 17 محله آن زمان اصفهان تعیین شدند و چون به حضور شاه رسیدند هر کدام به ترتیب گفتند به چشم خود دیدم که چگونه زمین شیخ را بلعید. دیگری گفت خیلی وحشتناک بود. ناگهان زمین دهان باز کرد و شیخ را مثل یک لقمه غذا در خود فرو برد. سومی گفت به تاج شاه قسم که دیدم چگونه شیخ التماس می‌کرد و به درگاه خدا گریه و زاری می‌نمود. چهارمی گفت خدا را شاهد می‌گیرم که دیدم شیخ تا کمر در خاک فرو رفته بود و چشمانش از شدت فشاری که بر سینه اش وارد می آمد از کاسه بیرون زده بود. به همین ترتیب هر یک از آن 17 نفر شهادت دادند. شاه با حیرت و تعجب به سخنان آنها گوش می کرد. عاقبت شاه آنها را مرخص کرد و خطاب به آنها گفت بروید و مجلس عزا و ترحیم هم لازم نیست، زیرا معلوم می شود شیخ بهایی گناهکار بوده است. وقتی مردم و شاهدان عینی رفتند شیخ مجدد به حضور شاه رسید و گفت قبله عالم، عقل و شعور مردم را دیدید؟ شاه گفت آری، ولی مقصودت از این بازی چه بود؟ شیخ عرض کرد قربان، به من فرمودید قاضی القضات شوم. شاه گفت بله، ولی این موضوع چه ارتباطی به آن دارد؟ شیخ گفت من چگونه میتوانم قاضی القضات شوم؟ با اینکه میدانم مردم هر شهادتی بدهند معلوم نیست که درست باشد. آن وقت حق گناهکاران یا بیگناهان را به گردن بگیرم. اما اگر امر می‌فرمایید ناچار به اطاعتم. شاه عباس گفت چون مقام علمی تو را به دیده احترام نگاه کرده و می‌کنم لازم نیست به قضاوت بپردازی، همان بهتر که به کار فرهنگ مشغول باشی. از آن پس شیخ بهایی برای ترویج علوم و معارف زحمت بسیار کشید.